به نظرم ما شروع بکنیم با توجه به زمان بندیمون و هر کسی که بعداً اومد یا بعداً به این صدای ما گوش میده میتونه بهره لازم رو ببره. من اول از همه بگم که ما زمان اسپیس رو گذاشتیم ساعت 4 ظهر ایران که مناسب باشه برای مخاطبی که شاید اکثریتشون مخاطب ما ایرانی باشن. برای علی که تورنتو هست ساعت 7 صبح، 7 و نیم صبح. علی 7 و نیم صبح. 7 و نیم صبح. برای منم که 11 شبه. در نتیجه وقت رو بشمونیم و بریم جلو. من یه خلاصه بگم که اصلا قصه این حالا پادکست حالت لایف داریم چیه. ما پوزیشن کلاب رو سال 2018 شروع کردیم که چون اون موقع تلگرام به پیشرفته که الان نبود که مثلا تاپیک بندی بشه کرده این چیزا. پوزیشن ها تبلیغاتش رو می اومد بین پیام ها و سوالات مردم گم میشد، دیده نمیشد. تصمیم گرفتیم یک کانال جدا بزنیم که اون پوزیشن ها اونجا بره و در طول زمان همینجور پوزیشن ها از دستبندی های مختلف از رشته های مختلف تو اون کانال جمع آوری شد. نکات آموزشی حتی بینشون قرار گرفت. الان فکر می‌کنم یک ریسورس خیلی بزرگی باشه که با یک کیورد سرچ کردن کیوردهای ریسرچ های خودتون میتونید به خیلی از چیزهای برسید. یه سری پوزیشن های برسید که حتی اکسپایر شده باشه ولی همین الان مثلا شاید اون استاد رو دنبال کنید، اون ریسرچ گروپ رو دنبال بکنید، شاید پوزیشن های تازه حتی پیدا بکنید. و اینکه ما هم و حتی تلاش کردیم که مخاطبمون رو توانمندتر بکنیم با قرار دادن پوزیشن ها، با یاد دادن اینکه چجوری پوزیشن پیدا بکنم. مثلا شاید بالای 100 تا میل لیست و لیستی که شما میتونید از دل اونها چند صد پوزیشن دیگر رو پیدا بکنید مربوط به فیلد مشخصی رو توی کانال معرفی کردیم در طی این 4-5 سال. و حالا با توجه به پیشرفت تکنولوژی، وجود چت جی پی تی امثال هم و فراگیر شدن اینجور رسانه های آنلاین، پلتفرم های دیجیتال، گفتیم ما هم میتونیم از این ظرفیت استفاده بکنیم، بخش از زمان خودمون رو بذاریم و تلاش بکنیم با استفاده از این تکنولوژی ها و ظرفیت ها مخاطبمون رو توانمندتر بکنیم و اونها رو در سطح این رقابت جهانی که وجود داره یه پله ببریم بالاتر، 2 پله ببریم بالاتر. من یه مدام مونولوگ رفتم. علی اگه چیزی داری در مورد اهداف خودمون که صحبت کردیم، ما همچنین خیلی مرتب با هم دیگه صحبت میکنیم و دوست داشتیم که حتی این صحبت ها رو هم، چون بخش از صحبت ما خیلی جالبه و ممکنه که به درد مخاطب دیگر هم بخوره و خواستیم اینو اصلا صحبت خودمونی بیاریم لایو که علاوه بر اینکه خودمون چیز جدید یاد میگیریم اینها رو مخاطبمون هم یاد بگیرن. علی با تو. مرسی، ممنون. من وقتی که گریزی زدی به گذشته، بعد ندیدم یه اشاره خیلی مختصری بکنم که پوزیشن کلاب 2018 شروع به کار کرد ولی از دل اپلای کلاب اومد بیرون که مشخصا 2015 خیلی جدی اوج گرفت. خودم یادمه که داستان خود اپلای کلاب یه خورده به عقب‌تر برمیگرده. از حدودای سال 2013 اگه اشتباه نکنم، من اون موقع یکی از مدیران اپلای ابرود بودم. اونجا تب وایبر داغ شده بود. صحبتی بین چند تا از مدیران و کاربران شد که چرا اپلای ابرود وارد وایبر نمیشه.
که به هر دلیلی تصمیم مدیران ارشد این بود که همون فورم حفظ بشه که یه عده از بچه‌ها اومدن توی وایبر و گروهی زدن توی کوچ وایبر به تلگرام. ما کوچ کردیم به تلگرام، اولین گروه رو اونجا اپلای ابراد گروپ ساختیم که هنوزم هست، حفظ شده. یه گروه به نظر دیگه الان خصوصی میاد، یه فکر کنم 200 خورده عضو بیشتر نداره. اونجا بود که من 2015 آشنا شدم با پوریا و یکی دو تا دیگه از بچه‌ها. 2015 بود که من ملحق شدم به تیم اپلای کلاب و چند تا دیگه از ادمین هم اونجا دور هم جمع شدیم. آره همینطور که تو گفتی، از دل اون فعالیت‌های اپلای کلاب 2015-2018 تو اون 3 سال به این نتیجه رسیدیم که پوزیشن ها سر و سامان پیدا بکنه تا مخاطب بهتر بتونه اونها رو رصد بکنه و بعداً اگه نیاز داشت بهش رجوع بکنه. من یه نکته‌ای که الان لابلای حرفات گفتی به ذهنم رسید، خودم توی پستایی که توی پوزیشن کلاب میگذارم تمام تلاشم رو میکنم که توی این پوزیشن هایی که میگذارم ریسرچ لب، ریسرچ سنتر، اینستیتیوت اینکلود بشه. اگه بتونم در بیارم، ممکنه بعضی از استادها تو دانشگاه‌های مختلف نداشته باشن لب اختصاصی، ولی خب اگر بتونم تو انانسمنت ها برم بگردم لب یا سنتری پیدا بکنم که استاد به اون افیلییت هست، حتما سعی میکنم اینکلود بکنم. دپارتمان هم همینطور، خیلی تلاش میکنم دپارتمان ها رو در بیارم. دلیل دارم برای این کار و الان فکر میکنم جاش باشه بگم که من زیاد میشنوم و قبلا هم زیاد میشنیدم که بچه ها میگفتن که باید 1000 تا ایمیل بزنی که مثلا 100 تاش جواب بگیری، 10 تا مصاحبه بکنی، پذیرش بگیری، نهایتا یه دونش رو انتخاب بکنی. زمان من خیلی این رایج بود. حالا که به گذشته نگاه میکنم، نه، هرچی بیشتر ایمیل بزنی بیشتر جواب نمیگیری، باید تارگتد ایمیل بزنی. و دلیل این که من هم سعی میکنم اطلاعات بیشتری از استاد اینکلود بکنم توی این انانسمنت ها همینه که به مخاطب بگم که لازمه بره ریسرچ لب اون استاد رو زیر و رو بکنه، چک بکنه، بهتر متوجه بشه که داره با چه کسی مکاتبه میکنه. آیا این آدم مچ رزومش هست، مچ نیازش هست؟ اگه هست، وقتی ایمیل میزنه، وقتی کاور لتر یا استیتمنت آف پرپس آماده میکنه، باید اسپسیفیکلی بگه چرا دارم برای تو اپلای میکنم. اگر تارگتد ایمیل و تارگتد اپلیکیشن داشته باشیم، نیازی نیست 1000 تا مکاتبه بکنیم، شاید با 100 تا مکاتبه بتونیم به نتیجه برسیم، چون داریم با جامعه هدف واقعیمون مکاتبه میکنیم. به این خاطر من خیلی دوست دارم توی این پوزیشن هایی که اعلام میکنیم در واقع سرنخ رو به دست مخاطبم بدم که برن وبسایت اون استاد رو یا ریسرچ لبش رو ببینن، دانشجوهای فعلی و قبلی، حوزه ریسرچ فعلی، اینها رو ببینند و این خیلی کمک میکنه که چطور ایمیل بنویسن، چطور رزومهشون رو تنظیم بکنن، تارگتد کامیونیکیشن داشته باشن که ضریب موفقیتشون بالاتر میره. من اینجا یه استاپ میکنم. ایراد جان، با تو دوباره توی جایی که لازم بود برمیگردم و اگر نکته‌ای بود اضافه میکنم. مرسی ازت، خیلی نکته خوبی رو گفتی. من فکر کنم ما جفتمون با افتخار اپلای کلابی هستیم و من خودم به اپلای کلاب سال 2016 جوین شدم، در حالی که خیلی هم چیز زیادی بلد نبودم و در کنارتون کلی چیز یاد گرفتم. و
این که در مورد نحوه فرمتینگ پستایی که داریم توی پوزیشن کلاب میذاریم دقیقاً درسته. یعنی بحث ریسرچ لب، ریسرچ سنتر، من خودم یادمه که تاکید زیادی روی سامری داشتم، چون خیلی تو ذهنیت همین بودش که مثلا طرف یه کلمه کلیدی برای ریسرچش مد نظرشه، اونو میخواد سرچ بکنه و اونو شاید تو تایتل پوزیشن پیدا نکنه، شاید تو اون سامریه پیدا بکنه. و اخیراً هم که تصور میکنم داریم اگه استاد ایرانی باشه اینو بولدش میکنیم، چون اساتید نسل جدیدی حتی هستن که خب به هر حال شاید یه تعدادشون اخیراً فارغ التحصیل شده باشن و پوزیشن استادی گرفته باشن و قطعاً پروموت کردن این که کلا دنبال دانشجوی خوب گشتن کار سختیه. یعنی الان من میتونم به جرات بگم که پیدا کردن دانشجوی خوب واسه اونور میز هم واقعا کار راحتی نیست. یعنی همونطور که دانشجوها در تلاش هستن که یه پوزیشن خوب پیدا بکنن، اونورم متاسفانه کمبود چیز وجود داره، کمبود نیروی خوب وجود داره. حالا به این میتونیم برسیم. و اینکه گفتی که 1000 تا ایمیل بزنن تا 10 تا مسابقه بگیرن 2 تاش اشتغال بکنن، دقیقاً درسته. و من حالا میخوام از دید خودم بگم، اگه حالا معمولا اکثر این ایمیل ها کولد اپروچه دیگه، یعنی طرف هیچ آشنایی قبلی با طرف نداره، یه ایمیل شیک میزنه که I am from the prestigious university of from JA، یه 300-400 کلمه هم میذاره داخل ایمیلش رو میفرسته که حالا ایشالله بشینه. ولی اونور میز تصور کن که استادی هستش که یک عالمه دانشجو داره، یک عالمه پروژه داره، منتظر نتیجه گرنتش، منتظر نتیجه پیپرش، منتظر نتیجه فلان ریسرچ و مکاتبهشه و یه همچین ایمیلی وقتی میاد، ایمیلی که شاید تارگت نیست و فقط یه ایمیلی که زده شده که فقط بره از این باکس طرف، اون موقع است که یه شوک دیگه به سیستم دیگه، یعنی یه نویز وارد میشه به سیستم اینباکس طرف که اگه واقعا دنبال دانشجو نباشه همونجا ممکنه ایمیل رو پاک کنه یا اصلا اسپمش بکنه. ولی اگه ایمیلی خوب نوشته شده باشه خب قطعا چشو میتونه بگیره، حتی اگه طرف دانشجو هم نخواد شاید بتونه ریفر بکنه به کسی که بدونه که توی مثلا نتورک خودش یا توی دانشگاه خودشون دنبال دانشجو هستش. من فکر می‌کنم رو همین مبحث میتونیم یه مقدار ادامه بدیم، چون فکر می‌کنم اینها مباحثی که مربوطه، چون ما صحبت امروزمون رو تم اصلیش رو گذاشته بودیم در مورد مصاحبه برای پوزیشن‌های تحقیقاتی، فکر می‌کنم اینها مباحثی که مرتبط به قبل این که اصلا طرف بگه خب بیا حالا با هم مصاحبه کنیم، بعد میتونیم یه گام بریم جلوتر و برسیم به این که خب حالا توی یه مصاحبه میشه چیکار کرد. دقیقا همینطوره، چون الان خب یه بخش قابل توجهی از مخاطب ما شاید مرحله کامیکیشنش رو پشت سر گذاشته باشه و الان تو مرحله مصاحبه است، چه بسا اصلا خیلیشون مصاحبه رو پشت سر گذاشته باشن، ولی چون دیگه به سنت مثلا 10 سال پیش 15 سال پیش نیست که صرفا اینتیک فال داشته باشیم، ما اینتیک وینتر داریم، حتی سامر داریم، اسپرینگ داریم، بنابراین ongoing مخاطب ما میتونه الان تو هر کدوم از این مراحل باشه و فکر میکنم این تارگتد کامیونیکیشن خیلی نکته پررنگیه. خودم هم ازش جواب گرفتم و حالا شاید نزدیک 2 سالی هستش که به نحوی توی ریسرچ لب خودم با هم مشورت میشه که یه نگاهی بیاندازم به دوستانی که اپلای میکنن و مایلن که به تیم ما ملحق بشن. چیزی که دارم میبینم یه بخشی از ایمیل ها واضحه که فرد فرصت نکرده بره قشنگ چک بکنه، یا حالا مس کامیونیکیشن هست، مشخصه که فیت اون استاد و اون پوزیشن نیست و حالا ایمیلی بوده که زده ببینه که اتفاقی میفته یا نه. برداشت خودم اینه که شاید خوشبینانه 1% الی 5% بلایند ایمیل ها به نتیجه‌ای برسه
اکثر مواقع تلف وقت اپلیکنته. بهتره که بریم ببینیم که پروژه های اخیر و پروژه های زنده اون استاد مد نظرمون چی هستن. مقالات 2 سال اخیر منتشر شده کلید واژه های خوبی به ما میده که آیا فرد کاری کرده یا نه تو اون حوزه که ما میخوایم. و یه نکته هم که نباید فراموش بکنیم، اغراق‌آمیز برخورد نکنیم، صرفاً 3 تا عنوان مقاله یک استاد رو داخل ایمیل بگذاریم و بگیم من این 3 تا مقاله رو خوندم و احساس کردم خیلی ایده های خوبی دارید. به خودی خود نشان دهنده هیچ نکته ویژه‌ای نیست. اسپسیفیکلی بایستی از اون مقاله ها اگه واقعا خوندیم بگیم که چه چیزی باعث شده که من به نتیجه برسم شما میتونید مخاطب من باشید و الان میخوام به شما ایمیل بزنم. این نکته به نظرم بایستی بهش پرداخته بشه. شاید توی جلسه جداگانه‌ای دقیقاً در مورد تارگتد کامیونیکیشن صحبت بکنیم، اما الان اگه بخوایم پول بزنیم بین این گذشته تا مصاحبه که الان تو ذهنمون هست، به نظرم یه بخشی از مخاطب الان در واقع شنوندگان ما چیزی که دارم میبینم حالا رایج شده، خیلی تأکید دارن روی رنکینگ دانشگاه ایرانشون در رتبه بندی های مختلف دنیا. حقیقت امر اینه که اینکه مثلا شما داخل رزومه یا داخل ایمیلتون تأکید میکنید که مثلا رتبه دانشگاه ایرانتون نمیدونم 600 200 110 یا حالا هر عددی در رنکینگ تایمز، کیو اس یا یو اس نیوز یا حالا هر دانشگاه دیگه، هر رنکینگ دیگه، ببینید یه چیزی رو ما میس میکنیم. وزن مخاطب و یعنی وزن اپلیکنت با وزن دانشگاهش نباید اشتباه بشه. رنکینگ برای دانشگاهه، به نوعی پرستیژ دانشگاهه. تو محافل میگه ما رنکینگمون اینه. ما اپلیکنت ها باید با اسکیل هامون، با مقالاتمون، با معدلمون، با اچیومنت هامون در پروژه هایی که تکمیل شده خودمون رو عرضه بکنیم و عملا وزن خودمون رو نشون بدیم. ای کاش، یعنی من اگه قرار باشه آرزویی بکنم الان آرزو میکنم که اپلیکنت های ایرانی کم کم فراموش بکنن ذکر کردن و مانور دادن روی رنکینگ دانشگاهشون، چون واقعا نکته خیلی خاصی در این نیست. من حقیقتش توی 10 سال اخیر ندیدم استادی که با رنک کسی رو جذب بکنه. نوشتنش به نظرم مثلا ضرورتی نداره، بهتر روی اسکیل هامون مانور بدیم. وقتی روی اسکیل مانور میدیم به نظرم پیشاپیش متریال آماده داریم میکنیم برای جلسه مصاحبه. تو جلسه مصاحبه، تو اکثر مصاحبه ها در ابتدای امر، چه مصاحبه کاری باشه چه مصاحبه تحصیلی، سوال پرسیده میشه که خب شما کی هستید؟ از خودت بگو. این سوال از خودت بگو، introduce yourself، که حالا عمدتاً هم زمان زیادی بهش داده نمیشه، 2 دقیقه 3 دقیقه کم و بیش بالا پایین داره، نباید اشتباه بشه با یه پرزنتیشن 10 دقیقه‌ای. عملاً این سوال یعنی elevator pitch، یعنی شما در 2 دقیقه یا 3 دقیقه یا اونقدر وزن خودت رو کلیرلی نشون میدی به مخاطبت که جذبت میشه و علاقمند این گفتگو ادامه پیدا بکنه، یا به نتیجه میرسه که نه، از این مصاحبه و از این صحبت ها به نتیجه خاصی نخواهد رسید. زیاد میبینم که متاسفانه اشتباه میشه توی این elevator پیچ که قرار 2 دقیقه باشه یا 3 دقیقه، پرزنتیشن اتفاق میفته، اسلاید آماده میشه در مورد تز ارشد، تز لیسانس، در مورد معدل، در مورد این موارد صحبت میشه. اینها تو مدارکی که اپلیکنت فرستاده هست. توی اون 2 دقیقه اول که میگن از خودت بگو، شما فقط باید هایلایت تو بگی، اون چیزی که آی کچینگ هست. اون کسی که میخواد شما رو بگیره مدارکتون رو دیده، میخواد بگه شما اگه قرار باشه تو 2 دقیقه بگی کی هستی چی میگی. اونجا به نظرم باید روی پررنگ های اسکیلمون حرف بزنیم، کلید واژه بدیم که اونها خوراک
20 دقیقه مصاحبه بعد از اون باشه. من دوست دارم اینجا استاپ بکنم روی همین سوال اول. ایراد، تو دوست دارم بشنوم که تجربه تو چی بوده تا در ادامه بتونیم بیشتر در مورد مصاحبه، محتواش و باید ها و نباید هایی که به نفع اپلیکنت صحبت رو ادامه بدیم. حتما، خیلی نکات خوبی بود. اینکه گفتی که طرف رو حتما بشناسن بعد اپروچ بکنن، من یه جایی بودم شاید نباید می بودم، ولی یک مصاحبه‌ای بود و کسی که واسه اون پوزیشن اپلای کرده بود، کسی که لید پروژه بود و خودش رو معرفی کرد و گفت خب تو هم ممکنه که اسم من شنیده باشی و اینا. اون نه، من اصلا شما نمیشناسم و قشنگ یک رد فلگ بزرگ. خب تویی که مثلا اصلا نمیدونی که مثلا لید پروژه کیه و قراره که با کی کار بکنی، خب واسه چی اصلا اپلای کردی واسه پروژه. به نمونه مشابه، حالا این اتفاقی مصاحبه میفته ولی میتونه قبلترش هم بیفته، زمانی که در مورد همون targeted communication گفتی. بریم به مصاحبه. قطعا introduce yourself هم میتونه elevator pitch باشه به نظر من، که خیلی سریع طرف بگه که خب من کی هستم، چی میخوام و واسه چی اینجا هستم و از جون شما هم چی میخوام و چرا باید منو بگیریم. یعنی الیویتر پیچ همچین چیزیه دیگه. شما سوار یه آسانسور میشی، چند طبقه وقتی بری بالا، ایده‌تو پرزنت کنی و بتونی فاندشو بگیری، بتونی اون سرمایه لازم برای جلو بردن پروژه رو بگیری. میتونه آیس بریکر باشه، میتونه طرف فضا رو واسه خودش مهیا بکنه، یعنی اونجوری که میخواد مجلس رو دستش بگیره و بتونه اون خط داستانی که دوست داره رو ببره جلو. میتونه با داستان گفتن شروع بشه. طرف عوض اینکه مثلا بگه که من مثلا PhD فلان چیزو دارم، میتونه شروع کنه یک داستانی رو روایت کردن که این یه توانایی استوری تلینگ میخواد و این میتونه کمک بکنه که طرفی که داره نمیشناستش یا مثلا شاید فقط سیویشو دیده یا تهش مثلا اون نامشو خونده، استیتمنتشو یا موتیویشن لتر و ایناشو، یه مقدار احساس صمیمیت بیشتری بکنه. یعنی به نظرم این سوال اوله برای اینه که خب طرف چقدر میخواد بیاد تو، چقدر حاضره مثلا اون اول ممکنه نسبت به این سوال گارد بگیره، سوالش رو مثلا خیلی بسته جواب بده، یا اینکه بخواد بیاد و چقدر پشنت میتونه صحبت بکنه. میدونی این هم هست. یعنی فکر کنم خیلی ساده کسی که شاید 500 با 600 بار اینترویو انجام داده باشه میتونه تشخیص بده خب طرف چقدر اصلا اینجا علاقمنده، یا اینکه به زور اومده این ساعت نشسته اینجا و تو این جلسه هستش، اومده یاد بگیره، اومده اطلاعات خودش رو منتقل بکنه، یا اینکه فقط اومده وقت تلف بکنه. منم اینجا پاز میکنم اگه علی هستی. با صحبتات موافقم که توی اون 2 دقیقه اول عملا بایستی چه کنیم، پول بزنیم برای سوالهای بعدی. اون چیزی که خیلی رایجه بعد از اینکه اون مصاحبه از شما خواسته میشه که اول بگو از خودت که کی هستی و اینجا چیکار میکنی، آره خب یخا باز میشه و چه بسا کسی که داره مصاحبه میکنه براش جالب باشه که ما وقتی خودمون رو معرفی میکنیم با چی داریم خودمون رو معرفی میکنیم، تایتل ما چیه، ما خودمون رو چی میدونیم، چه کاره ایم. بعد خب خیلی رایجه که مثلا 2-3 سوال اول میپرسه که چرا اصلا هدفت چیه برای این اپلایی که کردی، چرا ما رو انتخاب کردی، چرا فکر میکنی من باید شما رو بگیرم، جذب تیمم بکنم. اینا نکات بسیار مهمیه که جوابهای جنریک، مثلا اپلای کردم چون تحصیلات تکمیلی رو دوست دارم،
اپلای کردم چون احساس کردم که نالجم کمه، میخواد بیشتر بشه. ببین اینا غلط نیست، ولی این جوابها کسی رو مجاب نمیکنه. یعنی این جوابهای من به عنوان اپلیکنت هیچ استادی رو در واقع به هیاهو نمیندازه که احساس بکنه که اگر منو جذب نکنه ضرر کرده. اینجا به عنوان یک فروشنده قهار بایستی به این سوال ها نگاه بکنیم. اونچه که داریم رو چطور میخوایم به اون استاد بفروشیم؟ چیزی که ما داریم اسکیل ماست، دانایی ماست. اسپسیفیکلی باید بگیم که هدف من از اپلای چی بوده. جوابهای جنریک کمک خاصی نمیکنه، به خصوص توی وضعیت فعلی که تعداد اپلیکنت ها برای اکثر پوزیشن ها زیاده. اونهایی که هایلایت میکنند جوابهاشونو، جوابهای روشنتر و دقیقتری میدن، معمولا در رانده اول مصاحبه سرلیست میستن، چون مشخصه که برای چی اپلای کردن، مشخصه، نشون میدن تو جوابهاشون که رفتن وبسایت استاد رو خوندن، وبسایت ریسرچ لبش رو خوندن، میدونند چه ریسرچ های الان روشن و زنده تو اون تیم داره پیش میره. من خاطرم هست زمانی که خودم اپلای کردم با استاد فعلیم، میدونستم که تو 2 سال منتهی به اپلای من گرانت ویژه‌ای رو برده بود تو یک حوزه‌ای و اینو مشخصا وقتی ازم پرسید چرا برای پوزیشن من داری اپلای میکنی، بهش گفتم من میدونم که 2 سال پیش شما یه گرانت به خصوصی رو تونستید بگیرید، تو فلان حوزه خاص قرار کار بکنید، کارتون شروع شده، دیدم مقاله‌ای تو این 2 سال اخیر چاپ شده و من به این ریسرچ لاین شما خیلی علاقه‌مند هستم. این نشون دادم که اصطلاحاً این کلمه رایجه should do your homework. من کارمو انجام دادم، رفتم سرچ کردم، میدونم چه کسی اون طرف میز نشسته با من داره صحبت میکنه، میدونم اخیراً پروژه‌اش به چه سمتی داره میره و به دلایلی که حالا بعدش توضیح دادم گفتم که حالا چرا احساس میکنم من برای پوزیشن تیم شما گزینه خوبی هستم. اونجا اشاره کردم به اسکیلم که مثلا در 5 سال اخیر من چه کارهایی کردم، تو چه پوزیشن هایی بودم، چه اسکیل هایی دارم و چرا فکر میکنم شما نیاز به یکی مثل من دارید. ببین اینجا خیلی نکته مهمی تو مصاحبه وجود داره. ببین تو مصاحبه ما قرار نیست، حالا اینکه میگم مصاحبه معناش اینه که این در واقع مکمل statement of purpose یا حالا کاور لتر ماست. ما قرار نیست به استادها بگیم که شما بیا منو در واقع جذب تیمت کن چون من دوست دارم ادامه تحصیل بدم، چون من دوست دارم مستر یا پی اچ دی بگیرم، پستاک ادامه بدم، من دوست دارم استاد دانشگاه بشم. ببین اینا همه مزایایی که ما دنبالش هستیم. ببین ما بایستی به استاد بگیم که اگر منو جذب بکنی من چه ارزش افزوده‌ای برای تیم تو دارم، من چقدر میتونم مثلا ثروت به تیم تو بیارم، پول جذب تیم تو بکنم با اسکیل هام، با توانایی گرانت نوشتنم، با توانایی پابلیکیشنم، سوپرویژن تیمت، اون اسکیل های ماست که استاد رو به هیاهو میندازه که اگر ما رو جذب نکنه ممکنه چیزی رو از دست بده، رقباش اگر ما رو جذب بکنن اون جا میمونه. اینجا خیلی مهمه. اشکال نداره ما از علاقه‌مندی خودمون بگیم که من میخوام استاد بشم، من خیلی دوست دارم که بیام اونجا ادامه تحصیل بدم و این پوزیشن برای آینده من خوبه. اوکی، هول بزنیم بین علاقه خودمون و نیاز شدید استاد. حالا شاید باید به فرمت دیگه گفته بشه ولی لازم اینجا گفته بشه، استاد خیریه نداره که گرانتش رو هزینه بکنه برای اپلیکنت ها تا اپلیکنت ها به آرزوهاشون برسن. بازی باید برد باشه. من با عنوان اپلیکنت میخوام به آرزوهای خودم برسم، استاد هم میخواد به آرزوهای خودش برسه. آرزوهای استاد چیه؟ پابلیکیشن، پروژه های های کوالیتی، اچیومنت و بعد دوباره گرانت های بعدی. پس ما اسکیل هامون هست که اینجا حرف میزنه که چطور میتونیم ارزش افزوده برای اون تیم داشته باشیم. دقیقاً باید اینجا بگیم تو مصاحبه که اگر شما منو جذب بکنی من میتونم چه کارهایی برای پروژه های فعلی شما انجام بدم، چقدر رو به جلو ببرم تیم تو،
تو چه حوزه‌هایی میتونی رو من حساب باز بکنی، رو توانمندی‌های من حساب باز بکنی. دلیل میاریم اینجا، اشاره میکنیم چرا من میگم مثلا دیزاینر فلان حوزه تو میتونم باشم. به بک‌گراندمون اشاره میکنیم، به کارهای انجام شدهمون اشاره میکنیم و به اسکیل هایی که داریم. و اینجا خیلی خوبه که یه خورده پرواکتیولی به استاد بگیم که مثلا من اگر جذب تیم شما بشم، تو پروژه های فعلی شما این توانمندی‌ها رو دارم که مطمئنم به درد پیشبرد پروژه شما میخوره، اما من یه ایده های دیگه هم برای اکستند کردن دارم. مثلا میتونیم این کارها رو هم اگر شما صلاح بدونید توی تیمتون ادامه بدیم یا راهش رو باز بکنیم. اونجا استاد احساس میکنه که فقط قرار نیست یکی بیاد اونجا از ریسورس های لب استفاده بکنه، قراری که بیاد توی تیمش حتی ایده بده، به استاد کمک بکنه برای گرانت رایتینگ، برای باز کردن مسیرهای بعدی. و چه بسا اگر دانشجو جدید جذب تیم بشه، استاد احساس میکنه که ما میتونیم کمکش بکنیم در سوپروایز کردن اون دانشجو جدید، در راه انداختن نیروهای جدیدی که به تیم ملحق میشن. پس اگه بخوام خیلی کوتاه بگم، توی مصاحبه 2 سوال اول که از ما میپرسن چرا برای ما داری اپلای میکنی و چرا فکر میکنی که من با شما رو جذب بکنم، صرفا از آرزوها و خواسته های خودمون صحبت نکنیم. بریم سراغ نیازهای اون استاد و اون تیم و بگیم ما چی داریم که به درد اون نیازها میخوره و کاری بکنیم که استاد اونجا به فکر بیفته که اگر یکی مثل ما رو جذب نکنه احیانا ضرر خواهد کرد. اگر توی اون 3-4 سال اول استاد رو به این نتیجه رسوندید، عملا این شما هستید که سوار بر مصاحبه شدید و به احتمال بسیار زیاد ادامه مسیر هم خیلی خوب میتونه براتون پیش بره. من یه استاپ اینجا بکنم. هیرات جان شما نکاتی که تو ذهنت هست اضافه بکن تا بعد برسیم سر این سری نکاتی که من الان تو ذهنم نگه داشتم برای ادامه. حتما، مرسی ازت. من سعی میکنم یه مقدار شلخته برم جلو. اول که گفتی که استاد خیریه نداره، اون ورش هم اون کسی که گرنت و استادم میره اونم خیریه نداره. یعنی قطعا این یه ساپلای چینه که استاد هم نیاز داره که اگه اون گرنت از یه جایی گرفته که باید بهش جواب پس بده، یک نیروی جذب کنه که بتونه اون کار رو واسش انجام بده. و این که میگی که حالا این چیزهایی که داریم صحبت میکنیم دربارهشون، شاید خیلی از دانشجوهای لیسانس یا مستر از اینها اطلاع نداشته باشن و این دقیقا همون جاییه که میشه یه پله طرف رو برد بالاتر که این چیزها هم هست. میتونی این ابعاد قضیه رو هم ببینی و خودت رو توانمندتر بکنی در مقایسه با اپلیکنت هایی که از این چیزها اطلاع ندارن و اونهایی که از این چیزها اطلاع دارن تا قراره با اونها رقابت کنی و همون اول کار از این گردونه نری کنار. یه سری پوزیشن ها به نظرم حالا تو این بحث این که گفتی که حالا مثلا یه گرانتی برده و اینا، فکر میکنم شکل پوزیشن رو هم باید طرف بشناسه که آیا پوزیشن یک تحقیق فاندامنتاله، یعنی یه چیزی که مثلا قراره که از یک تکنولوژی ردینس لول، از یک TRL 0 شروع بشه و تهش مثلا به یک TRL 1 یا 2 برسه. حالا تعریف این که تکنولوژی ردینس لول چیه رو خیلی دقیق تر سایت دیگه میدن، ولی مثلا تکنولوژی ردینس لول 0 یعنی جایی که ایده تازه شکل گرفته، مثلا طرفای 5 یه پروف آف کانسپتی داره و طرفای 9 دیگه به کامرشیالیزیشن رسیده. آیا قراره که این ریسرچ یه ریسرچی تو اوردر فاندامنتال باشه، یعنی ساینس دیسکاوری باشه، اینکه چیز تازه یا مثلا کشف کنی و بری جلو، یا اینکه قراره یه ریسرچی باشه که سوار میشه رو ریسرچ های دیگه یه طرف، یعنی ریسرچی باشه که شاید اینکریمنتال باشه، یعنی یک پله اون یکی ریسرچ رو میبره بالاتر، یک پله دیگه اون استیت آف ده آرت رو پوش میده به عقب. اینها تصور میکنم پوزیشن های، یعنی موقعیت های مختلفی هن که اگه طرف میخواد بهشون توی جلسه مصاحبه شرکت بکنه باید حواسش باشه که واسه چه جور پوزیشنی رو اپلای میکنه. یا حتی ممکنه پوزیشن اینداستریال باشه، یعنی به گرانتی باشه، گرانت از طرف اینداستری میاد، سوال اینداستری حتی توی مثلا جاب پوزیشن معلوم باشه
و طرف حتی بپرسه خب تو مثلا این سوال چجوری میخوای، این مشکل چجوری میخوای حل کنی. این یه بحث که میتونیم بیشتر دربارش حرف بزنیم. این که گفتی دلیل بیارن برای توانایی‌هاشون هم بازم خیلی مهمه. یکی از تکنیکایی که معمولا توی مصاحبه، حالا چه مصاحبه کاری چه مصاحبه آکادمیک استفاده میشه، تکنیک استار هستش. تو یه سیچویشنی تعریف میکنی، یک تسکی که انجام شده رو میگی، اکشنی که منجر به اکشنی که اون تسک انجام شده و اینکه یک رزولوشنی که خب خروجیش چی بود. یه حالت باز هم حالت این قصه گوییه داره که تو توانایی، تو مثلا اگه توانایی کد زدن توی فلان چیزایی میگه آره مثلا فلان پروژه بود، فلان جاشو با فلان کار مثلا کد زدن انجام دادیم، خروجیش هم مثلا فلان چیز شدش. عوضی که فقط بگی که مثلا آره من مثلا فقط فلان زبان رو بلدم. یعنی اینجوری میشه واسه این توانایی اویدنس آورد، اینو سابستانشییتش کردش. و دیگه این که چیزی که گفتی اینه که میپرسن دیگه که اصلا تو چرا میخوای اسپسیفیکلی چرا میخوای به تیم من جوین بشی، یا اینکه تو چی جوری باعث میشی که حالا اتفاقی توی کمپانی هم میفته ها، طرفو میخوام مثلا توی شرکت بگیرم، یا خب چی کار میکنی مثلا من اگه تو رو بگیرم مثلا فرض کن بهت $200,000 سالی بدم، تو چقدر مثلا میتونی به سود مثلا کمپانی آخر سال اضافه کنی. همین رو توی یک جنس دیگه میشه توی کار آکادمیک دید. حالا یک استاد و ریسرچ لبی که عشق مقاله هستش از اون دید نگاه میکنه که حالا یه دیدیه که متاسفانه وجود داره. یک دید دیگه هم میتونه بحث ایمپکت باشه، میتونیم در مورد این بحث ایمپکت هم صحبت کنیم. و چیز دیگه که فکر میکنم اینجا نوشته باشم بحث دایورسیتیه. در مورد سوال دایورسیتی هم از هم باید صحبت کنیم، مخصوصا مخاطبی که اپلیکنت ایرانی کلی دایورسیتی میتونه بیاره. حالا ما خودمون توی مملکت خودمون کلی دایورسیتی داریم و حالا چه از لحاظ کشوری چه از لحاظ قومیتی، زبانها، لهجه ها و اینها، رسوم و اینها، و اینها از دل اینها حتی میتونه این سوالات دایورسیتی خیلی قشنگ جواب داده بشه و بیاد توی دل مصاحبه. و مخصوصا الان هم که بحثا خیلی مهمه، بحث اینکلوسیویتی و دایورسیتی توی رکروتمنت نیروی کار، حالا چه بازم میگم کمپانی ها چه آکادمیک. من این نقطه اینجا میذارم، برمیگردم به تو. اشاره جالبی بود. آره، به خصوص توی آمریکای شمالی که خب من هستم، چند سالی هست که خیلی روی بحث همین دایورسیتی مانور داده میشه. تأکید زیادی از کارفرماها چه آکادمی و چه ایندستری هست که نیروهایی که جذب میکنید دایورس باشن، چه جنسیت، چه قومیت، چه بحث اینکلوسیو بودن که احیانا کسانی که با هر گونه نشانه ای از معلولیت در زندگی هستند اونها اینکلود بشن. آره میتونه نکته جالبی باشه اگر ما کمک میکنیم که اون تیم مصاحبه کننده با جذب کردن ما دایورسیتی رو به تیمش تزریق بکنه یا حالا تقویتش بکنه، چه بسا اشاره مختصر و هوشمندانه به این نکته هم میتونه خیلی جالب باشه. چون دیدم توی یک سری اپلیکیشن ها که استادها مانور میدن روی این که من خودم تیمم چقدر دایورسیتی درش داره اتفاق میفته هست و من چقدر بها میدم، چون بالا سریه میخواد و یه سری اصلا گرانت ها، فاندینگ ها رو همین دایورسیتی در واقع داده میشه. اینجا من دوست دارم یه نکته‌ای رو بگم که توی کلام قبلیم جا موند، این که هرگز برای بردن یک مصاحبه متوسل نشیم به کلام غیر واقع، دروغ نگیم، چون خیلی راحت میتونه تو همون مصاحبه مشخص بشه. من خاطرم هست تو یک مصاحبه بودم که
از فرد وقتی پرسیده شد که آیا شما رفتید و وبسایت ما رو دیدید و میدونید ما تو چه حوزه‌های کار میکنیم، خیلی با اعتماد به نفس جواب داد که آره من چک کردم وبسایت تیمتون رو، وبسایت ریسرچ لبتون رو، میدونم تو چه حوزه‌های کار کردید. یه چند تا حوزه رو اسپورت، گفت مقالات اخیرتون رو دیدم تو این حوزه. و نکته جالب اینه که استاد توی اون تیم مصاحبه اشاره به من کرد که فلان حوزه‌ای که ایشان میگه مثلا در طول عمر آکادمیکم تا الان در این حوزه کار نکردم، چطور داره میگه الان تو وبسایت من چنین چیزی دیده. حالا این کمترین حالته که تو همون جلسه مصاحبه مشخص میشه که ما صرفا برای اینکه جوابی داشته باشیم برای یک سوال مطالبی داریم میگیم که خب صحت نداره. به نظرم هیچ اشکال نداره. درسته این که نرفتیم دقیق چک نکردیم پوینت جالبی نیست، ولی این به مراتب بهتر از زمانیه که ما غیر واقع بگیم و مشخص بشه. این عملاً باعث میشه همون لحظه ما از لیست کنار گذاشته میشیم و ادامه مصاحبه کاملا فرمالیته است، فقط برای احترام به ماست تا مصاحبه تموم بشه. محض تمام شدن کنار گذاشته میشه فرد. یعنی تو جواب همون حواسمون باشه ضد و نقیض حرف نزنیم. مثلا اگر یه جا از ما میپرسن که نقطه قوتت چیه، بعد 2 دقیقه بعد میگن نقطه ضعفت چیه، اون قوته تو سوال بعدی ضعف گفته نشه. این نشون میده که شاید ما درست متمرکز نیستیم به اون چیزی که نیاز داریم برای ارائه. اینجا فکر کنم خیلی مناسب باشه که اشاره کنم وقتی که معمولا اینطوره که تو مصاحبه سوال پرسیده میشه که چرا و چطور به این نتیجه رسیدید که اینجا اپلای کنید، خیلی زیاد تو مصاحبه های هم تحصیلی هم شغلی من دیدم از ما پرسیده میشه که ضعف و قوت تو در چی میبینی؟ اون قوتی که احیانا وقتی میای اینجا ما میتونیم روش حساب باز کنیم و اون ضعفی که خودت میدونی داری نیاز داری که بهبودش بدی، یا ما باید مطلع باشیم که مثلا تو اون حوزه یا به شما کمک کنیم شما بهبود پیدا بکنید، یا در بد و امر از شما انتظار بیش از حد نداشته باشید. این میتونه تو 2 جنبه باشه، هم میتونه توی هارد اسکیل باشه هم توی سافت اسکیل. هارد اسکیل اون مهارت هایی هستش که ما روتین در قالب پروگرام هایی که گذشته داشتیم اونا رو یاد میگیریم. تو درسامون مثلا برنامه‌نویسی یاد میگیریم، طراحی یاد میگیریم و موارد دیگه که مرتبط با اون رشته های مختلف هست. اینا هارد اسکیل های ما هست. اما سافت اسکیل مهارت های فردی ماست که تأثیرگذار در پیاده سازی خوب هارد اسکیل ما. مثلا من اگر یک برنامه‌نویس خوب باشم یعنی هارد اسکیل مناسب رو دارم، اما اگر آدمی هستم که خیلی نمیتونم زمانبندی رو رعایت بکنم، ممکنه این زمانبندی بعد من تو انجام کارهام باعث بشه که اون پروژه برنامه‌نویسی داده شده در زمان مقرر خودش تحویل داده نشه. پس اینجا من با اینکه هارد اسکیلم اوکیه، سافت اسکیل من یعنی مهارت مدیریت زمان من نیاز به بهبود داره. این یه مشکلیه که من اول باید خودم درک بکنم و بعد اونو برطرف بکنم، مدام در حال بهبودش باشم. خود شناختن خودمون، اینکه مهارت هامون چیه، ضعفایی که باید روش کار بکنیم چیه، این نکته خیلی مهمیه. لازم نیست جار بزنیم من چه ضعفایی دارم، ولی باید بدونیم. اگر جایی صادقانه ازمون پرسیده میشه، طرف میخواد ببینه ما آیا آگاه هستیم به خودمون، یا ممکنه طرف میخواد ببینه که اون ویکنس های ما چیه، حداقل اگر ما رو جذب کرد اینها رو لحاظ بکنه. من خب برام پیش اومده که مصاحبه شونده ها خیلی کمتر نسبت به سافت اسکیلشون یه آگاهی دارن، یا حتی مثلا سافت اسکیل به گوششون نخورده. خیلی خوبه بریم سراغ شناختن سافت اسکیل هایی که مرتبط با ماست، اونهایی که تأثیر میذاره توی موفقیت ما در درسمون، در ریسرچمون، در پیگیری اون چیزی که براش داریم اپلای میکنیم. ببینیم تو کدوم‌ها قوی هستیم و چرا قوی هستیم، دلیل داشته باشیم براش، و تو کدوم‌ها
ضعف داریم که باید بهبود داده بشه، یا بشینیم با خودمون فکر کنیم تو 5 سال اخیر، تو 10 سال اخیر چه کاری کردیم برای بهبود اونها، برای برطرف شدن اون مشکلات، و در ادامه مثلا تو 5 سال آینده اگر ما وارد یه پوزیشن جدید بشیم به عنوان دانشجو ارشد، دکترا یا حالا پستاک ریسرچر، چه برنامه‌ای داریم که اون نکات منفیمون رو روز به روز کاهش بدیم و کاورش بکنیم. خب من برام پیش اومده که یه مصاحبه شونده گفت آره من فلان مشکل رو دارم، این مشکل من مال یکی دو روز اخیر نیست، شاید من 10 ساله دارم با این مشکل زندگی میکنم تو بحث سافت اسکیل، و تا الان این کارا رو کردم، این مشکلات رو برطرف کردم، اینقدرش الان هنوز نیاز دارم بیشتر روش کار بکنم و من همچنان دارم روی خودم کار میکنم. و این جواب خیلی جواب خوبی بود. ببینید استاد دنبال یه آدم پرفکت نیست، چون خودش هم پرفکت نیست. ما انتظار نداریم که آدم‌های 100 سر راهمون قرار بگیرن، اما برای حل یک مشکل اول باید آگاه به مشکل باشیم. اگه خودمون رو خوب بشناسیم و خوب پرزنت بکنیم و بگیم چه برنامه‌ای داریم برای پرسونال دیولپمنت، اون کسی که اونور میز نشسته متوجه میشه که با آدم صادق طرفه، با آدمی که رو خودش کنترل خوبی داره و میدونه که قراره چه کار بکنه. این آدم به احتمال بسیار زیاد اگر تو ریسرچ، تو هارد اسکیل ضعفی داشته باشه، بهش فرصت بدی، ریسورس بدی و کمکش بکنی، میتونه اون مشکلاتش رو کاور بکنه. این نکته بود که به نظرم تو بحث هارد اسکیل و سافت اسکیل خیلی پررنگه که مخاطب ما هم اینو سعی بکنه برای خودش در واقع در نظر بگیره. دوست دارم میراد تو از تجربه خودت بگی تو این حوزه. مرسی ازم. من هم فکر کنم همیشه نظرم اینه که این توانایی نرم خیلی مهمتر از توانایی سخته، چون هارد اسکیل ها رو تو فرض کن مثلا قرار یک زبان برنامه نویسی باشه، طرف یه کورسرایی میگذرنه، یه کورسی اصلا میشینه یه ترم یاد میگیره، فلان چیز آزمایشگاهی رو میره توی آزمایشگاه، یه بار انجام میده خطا میشه، دوبار انجام میده خطا میشه، سومین بار یاد میگیره. اما توانایی های نرم چیزیه که در طول زمان و با تجربه بیشتر و در دل قصه قرار گرفتنه که پرورش پیدا میکنه. همون استوری تلینگ که گفتیم، بحث تیم ورکینگ که طرف آیا قشنگ میشه تشخیص داد وقتی داری به طرف مصاحبه میکنی که آیا طرف تیم ورک میکنه یا اینکه لون ولف هستش، یه گرگ تنها هستش. بحث کانفلیکت رزولوشن به نظرم خیلی مهمه که خب حالا اگه یه جای پروژه یه کانفلیکتی پیش اومد، تو تجربت برای کانفلیکت رزولوشن چی جوریه؟ آیا قضیه رو مثلا سریعا اسکلیت میکنی به مثلا هد آف اسکول، دین آف مثلا دیپارتمنت، یا نه چجوری قضیه رو حلش میکنی، کانفلیکت رو چجوری باهاش برخورد میکنی؟ بحث ایندیپندنت بودن به نظرم خیلی مهمه که مثلا حالا برای دانشجوی لیسانس شاید نه در اون حد، برای دانشجوی مستر تا حدی، برای دانشجوی پی اچ دی قطعاً، که وقتی یه تسکی رو به طرف میدی بتونه بره و زمانی که خورد به یک دیواری بیاد و خب بگه حالا من خوردم به این دیوار دیگه نمیتونم ازش رد بشم، نه اینکه گام به گام مثلا بخواد بدونی که خب حالا اینو رفتم حالا گام بعدی چیه. که تو همین قصه به نظرم بحث پرابلم سولوینگ و کریتیکال تینکینگ هم مطرح میشه که طرف چی جوری اصلا به یک پرابلم نگاه میکنه که بخواد حلش بکنه. و بحث کریتیکال تینکینگ هم اینه که خب چی جوری من اینو میتونم اسسش کنم، چی جوری میتونم اینو بهبودش بدم، چی میبینم اینجا، گپ قصه کجاست، که حالا هم توی کارهای عادی تاثیر گذاره، هم توی خب ریسرچ تنه. بحث تایم منیجمنت و پروژکت منیجمنت و ددلاین منیجمنت و اینا هم که قطعا هست. یه چیز دیگه ای که گفتی بحث 100% بودن کاندیداست. من تصور میکنم حتی برای یه پوزیشنی هم که این همه، حالا تصور کنیم پوزیشنی که تمام جاب کریتریاش اومده، الیجیبیلیتی کریتریاش اومده، خیلی شبیه پوزیشنایی که مثلا توی اروپا هستش، من فکر نمی کنم طرف بتونه
100% تمام اونا رو پر بکنه. شاید مجبور بشه تهش واسه کسی که 80 شاید 70% اون، بستگی به پول کندیدیتش داره دیگه، بستگی یعنی که چقدر کندیدیت خوب داشته باشه، ولی ممکنه تهش مجبور بشه بنا به دلایلی، من مطمئنم مثلا تو دوره کووید اینا شاید مثلا برای 50% قصه مجبور شدن طرف قناعت بکنه که کار بره جلو و پروژه رو زمین نمونه. یعنی نه تنها اینه که طرف ممکنه که فیت پروژه نشه که این خب میتونه اتفاق خوبی باشه، این از طرف اپلیکن نه از طرف رکروتر، ولی یه مورد دیگه ای که اینجا هستش اینه که این چجوری بازیمش، این ضعفی که میگی که باید اپلیکن نشون بده که اتفاقا خوبه که یه بود انسانی میده قضیه، دقیقا ما با یه آدم 100% روبرو نیستیم، ولی همین چیزی که میگی یعنی یک تایملاین، یک حالت چیز دیگه، حالت یه ریسک اسسمنت، ریسک آنالیسیسه. تو وقتی یه پروژه رو میخوای براش مثلا بری دنبال فاند، ریسکاش هم باید بگیم. مثلا فرض کن ریسکش اینه که من مشکل دیتا داشته باشم، مثلا دیتامو نتونم کالکت بکنم. خب این ریسکیه که ممکنه یک درجه از مادریت بودن و سویر بودن و لو چیز داشته باشه، اتفاق افتادن داشته باشه و حتی به همین شکل هم یه درجه از اهمیت داشته باشه. ولی خب حالا میتیگیشن استراتژی چیه؟ حالا اگه مثلا دیتا نتونستی پیدا بکنی میری چی کار میکنی؟ مثلا فرض کن میگم خب من دیتامو نمیتونم کالکت بکنم، ولی مثلا یه دیتایی دارم مال فلان پروژه است، میتونم با این تغییرات اینو، اگه اینو نتونستم از اون استفاده کنم. مثلا ایمپکتش هم خیلی تاثیر زیادی روی پروژه نمیذاره، ولی دیدم که این وجود داره. همین قصه واسه یک اپلیکنت و یک انسان هم وجود داره دیگه، که من فلان ضعف رو دارم ولی دارم فلان کار رو میکنم که اینو درستش بکنم، یا فلان ضعف رو دارم. مثلا ممکنه این ضعف، ممکنه مثلا یکی بگه که من توی 10 تا چیز میفهممشون اما مستر نیستم. یکی ممکنه بگه من تو فلان چیز مسترم. این ممکنه به خودی خودش هم ضعف نباشه، اما طرف میدونه که خب من اینو میفهمم، که من اینو دیسکلوز میکنم که من اینو دارم، من این شکلیم. ولی همون بحث پرسونال دیولپمنتی که میگی که من میخوام خودم رو بهبود بدم که به اون نقطه‌ای که میخوام برسم. و اینکه بحث این پرسونال دیولپمنت اینم نشون میده دیگه که تو یه کریر پس مشخصی داری، همینجوری الکی نیومدی واسه مصاحبه. و باز هم در راسته همون پشنه قرار میگیره. دروغ رو گفتی، دروغ سریعا قابل شناساییه، چه توی سی وی چه توی مصاحبه. یعنی با یکی دو تا سوال بالا پایین، مثلا کسی که خیلی تجربه بالایی داشته باشه اصلا خیلی واضحه. یعنی یک از اصلی ترین چیزها توی حتی تاکیدها توی مصاحبه کاری اینه که don't lie، نه توی سی وی نه توی مصاحبتون. چون عملا هم اگه مثلا این نیشی هم که شما شرکت میکنی یه نیش کوچیکی باشه، حالا فرض کن مثلا توی یه کشوری مثلا میخواید به یه پوزیشن کاری اقدام بکنی، همه هم دیگه رو میشناسن و تو ممکنه که اگه دو فرد دیگه بری یه جای دیگه، ممکنه فلان کسی که بهش دروغ گفتی بشه داور مقالت، بشه داور تزه، فلان کنفرانس هم دیگه رو ببینین، فلان وبینار هم دیگه رو ببینین. خوب نیست و تو آینده هم قطعا تاثیر میذاره. خب طرف تو ذهنش میونه خب مثلا این فلانی این قسمت دروغ گفته و دروغ واقعا چیز اصلا خوبی نیست. و یه چیز دیگه هم که من میخواستم اضافه بکنم به تمام این صحبت ها اینه که واسه هر پوزیشنی اپلای نکنیم دیگه. یعنی یک چیزی که هستش اینه که PhD سوپروایزر ها هم انسانن دیگه و این رابطه بین اپلیکنت و PhD سوپروایزر هم میتونه یه هندونه در بسته باشه. حالا نه تنها PhD سوپروایزر، حتی پست داک سوپروایزر، حتی بالاتر. و شبیه ازدواج سنتی دیگه، ممکنه که خیلی به خیر و خوشی سالیان سال با هم زندگی کنن، ممکنه هم به بدترین شکل به جدایی بیانجامن.
و به نظرم مهمه که حالا میتونیم اینو بعداً صحبت کنیم دربارش که باید تحقیق بکنن، بدونن استاد خصوصیتش چیه، استاد مایکرو منیج میکنه نمیکنه، و این بحث استاد و خود دانشگاه، خود محل دانشگاه. چون ممکنه مثلا طرف میگه خب چقدر مثلا استاد خوبی بود، چقدر مثلا ریسرچ خوبی بود، چقدر همه چی پوزیتیو بود، میره اونجا هوا اینقدر گرمه یا هوا اینقدر سرده که طرف اصلا نمیتونه تحمل بکنه اونجا رو. یعنی حتی شرایط محیطی و اینا رو هم باید واسه یه مسابقه در نظر گرفت. من صحبتمو جمع بکنم، یه مورد دیگه هم می‌خواستم بگم اینه که معمولا زمانی که میخوای واسه یه کنفرانسی یه جایی یه گرندی مثلا ریویوی انجام بدی، میگن مثلا 3 تا 4 تا 5 تا مقاله رو حتما ریویو بکن که بتونی اینا رو با هم مقایسه کنی. اگه میخوای مثلا به 2 تاش اکسپت بدی، بین این 5 تا داری مقایسه میکنی کیفیت، تو که همه چیز رو ندیدی، همه مقالات رو نمیتونی ببینی. این اتفاق فکر کنم باید برای اپلیکنت هم بیفته. یعنی نه با یک مصاحبه شاید قناعت نکنه و بیشتر ببینه و تلاش بکنه که بره توی مصاحبه ها با همون تارگت کامیونیکیشن اینا و بیشتر ببینه، مقایسه بکنه که مثلا فلانی اینجوری مصاحبه میکنه، فلانی اینجوری مصاحبه میکنه، فلانی این حرفو زد، فلانی اون حرفو زد. یعنی این مقایسه کمک میکنه که طرف یه اسسمنت بهتری داشته باشه تا اینکه صرفا بره یک پوزیشن یک جا مصاحبه کنه. میتونه هم خوب باشه ها، میتونه هم الزاما بد نباشه، ولی دیدن فضای بیشتر، این دیدن آپشن های بیشتر، کیس های بیشتر میتونه کمک بکنه برای اسسمنت. من همینجا قطع میکنم، نزدیک آخر زمان هم هستیم، شاید تو رپ اپ رو انجام بدی بهتر باشه. بسیار عالی. من پیش از اینکه بریم روی رپ که من فکر میکنم رو به آینده بخوایم نگاه بکنیم، یه نکته‌ای که فکر میکنم خوبه گفتنش اینه که ممکنه تو مصاحبه ها از ما بپرسن که آیا روحیه تیم ورک داریم یا سولو ورکر هستیم، ترجیح میدیم ایندیویدوالی کار بکنیم. به نظرم یه اپلیکنت نرمال اپلیکنتیه که هر دو رو داره. به خصوص خب الان مخاطبی که میاد گوش میکنه به این صحبت ما، من فکر میکنم خیلی تأکید زیادی داره برای تحصیلات تکمیلی. تو تحصیلات تکمیلی درسته شما برای تو یک تیم کار میکنید، مهارت تیم ورک خیلی مهمه و من زیاد میبینم که اکثر جوابها اینه که آره من تیم ورک میپسندم چون از تیم یاد میگیرم، با تیم خوب میشه کار کرد و الی آخر. این خیلی مهمه، ولی فراموش نکنیم که ما تو تحصیلات تکمیلی به احتمال زیاد لیدر هم خواهیم بود. مثلا دانشجوی ارشد برای دانشجوی لیسانس، دانشجوی پی اچ دی برای دانشجوی ارشد و لیسانس، کم کم نقش لیدرشپ بهمون داده میشه. اونجا داشتن اون روحیه سولو ورک یعنی اینکه شما دیسیژن میکر هم میتونید باشید. یه جاهایی تیم ورک لازمه، یه جاهایی بایستی شخصا بتونید به یک نتیجه برسید. اگر لازم شد اصلا تک و تنها بایستی یه تیکه از کار رو بتونی ببری جلو. پس صرفا تأکید نکنیم روی تیم ورک، مزایای هر کدوم بگیم و بگیم چرا توی موقعیت‌های مختلف میتونیم سویچ کنیم بین این دو نقش و هر کدوم چه آورده‌ای برای ما و تیممون خواهد داشت. اما حسن ختام شاید این باشه که تو مصاحبه خیلی وقتا پیش میاد که گفته میشه که خب پلن در آینده چیه و آیا سوالی از ما داری یا نه. به نظرم این خیلی نکته مهمیه. زمانی که فرصت به ما داده میشه که سوالمون رو بپرسیم، نشون بدیم که ما مثلا 10 تا 15 تا 20 تا سوال تو ذهنمون بوده وقتی وارد این مصاحبه شدیم، حالا تا اون نقطه یه تعدادش به جواب رسیده تو صحبت ها و 1 2 3 4 تا هنوز جا مونده. بدون سوال به پایان رسوندن یک مصاحبه خیلی معناش این نیستش که ما اپلیکنت فوق‌العاده خوبی هستیم. از طرف دیگه هم سوال در واقع الکی پرسیدن هم خیلی نکته مثبتی نیست. خوبه که هوشمندانه فرایند مصاحبه رو رصد بکنیم و به وقتش سوال بپرسیم، نشون بدیم که چه چیزهایی توی اون تیم برای ما مهمه. مثلا من یادم چند سال پیش مجتبی از ادمین گروه اپلای کلاب اشاره خیلی خوبی کرد که توی انتهای مصاحبه بپرسید مود کاری استاد چیه.
پلن هایی که برای بهبود تیمش داره چیه، چه ترینینگ هایی برای ما در نظر گرفته و احیانا اگر کانفلیکت تو تیمش به وجود میاد اون کانفلیکت رزولوشن استراتژی استاد چیه. یه سری چیزهایی بپرسیم که بدونیم اگر اون تیم رو انتخاب میکنیم با چی قراره مواجه بشیم، به آینده نگاه بکنیم و این خیلی خوبه که بیشتر متوجه بشیم. یا مثلا بپرسیم فارغ التحصیلای 5 سال اخیر تیم شما الان کجاند. اگه اون استاد تمرکز زیادی داشته باشه برای به نتیجه رسیدن دانشجوهاش، یعنی الان میدونه دانشجوهای قبلی کجاند و حالا با گفتن این شما متوجه میشید که مثلا خروجی های اون تیم اکادمیک پرسن بیشتر میشن، اینداستریال میشن، یا اصلا استاد هیچ نمیدونه که اونا کجاند یا اطلاعات خاصی به شما نمیده، شاید هزیتیشن داشته باشه. به نظرم اینجا خوبه که دیگه صحبت همون رو کم کم جمعش بکنیم. تلاش کردم من خودم از زاویه نگاه خودم یه گریزی به گذشته بزنم که چطور مکاتبه میکنیم و چطور استادی پیدا میکنیم که مجابش میکنیم میاد به جلسه مصاحبه و حالا ما در مصاحبه از سوال خودتو معرفی بکن چطور استارت میکنیم و تا انتهای مسیر که به ما میگه حالا از من اگه سوالی داری نسبت به آینده بپرس تا من بهت جواب بدم. ببین تمام اینا با پیوسته باشه، انگار یک داستانی رو با منطق شروع میکنی و به پایان میرسونی. توی رایتینگ تافل و آیلتس یادمه که کوهیرنس و کوهیژن خیلی مهم بود. این هم همینه، بشینیم فکر بکنیم خودمون رو برای اپلای و مصاحبه طوری آماده بکنیم که این پازل نشون بده که یه فکری پشت اپلای ما هست و میدونیم از کجا استارت میکنیم و امیدواریم که کجا تمومش بکنیم. با تو هیراد. فوق‌العاده. و من اضافه بکنم که فکرم 40 تا یا 50 تا 100 تا 200 تا سوال معروف مصاحبه هست. حالا یه سرچ ساده PhD اینترویو کوئسشن 10 ها سایت خوب باز میشه که خوبه که آدم این سوالا رو قبلا دیده باشه، روی جوابشون فکر کرده باشه و آمادگیشو داشته باشه که اگه فلان سوال رو از من پرسیدن چجوری میخوام بهش اپروچ بکنم. من از همینجا تشکر بکنم از همگی که تا اینجا به این اسپیس ما که حالا به صورت یه لایف پادکست بعدا منتشر میشه گوش دادین. اگه کیفیت جایش خوب نیست و اینا، ما تازه شروع قصه هستیم، میخوایم بیشتر اکسپلور بکنیم فضا رو، بیشتر باهاتون باشیم، ازتون یاد بگیریم. اگه پلتفرم توییتر فکر میکنین واسهتون مناسب نیست، به همون بگین که چه پلتفرمی رو باهاش راحت تر هستیم، ما میتونیم تصمیم بگیریم که سویش بکنیم. خیلی فاسی نیستیم برای اینکه چیز بکنیم. اگر از کلمات انگلیسی من خیلی استفاده کردم، دیگه اختزای زمان و مکانه که این همه سال از ایران دور بودم و خیلی شاید در لحظه اون کلمه فارسی نرسه، معذرت میخوام. تلاش کردیم یه گپ خودمونی داشته باشیم و سعی میکنیم این کار رو ادامه بدیم و اگر از هر پلتفرمی ما رو گوش میدید لطفاً کانال پوزیشن کلاب رو فالو کنید توی تلگرام که ما بتونیم یه کامیونیتی بزرگتر داشته باشیم و بتونید در جریان اخبار بعدی این لایف پادکست ها قرار بگیرید. من همینجا به پایان میبرم صحبت و